یه دونه بورد ایکس باکس سری S امروز اینجاست برای تعویض پورت HDMI. دستگاه از پشت افتاده زمین، کابلم توی دستگاه بوده، ضربه خورده و توی پورت شکسته. خواهیم با هم دیگه اینو تعویض کنیم و بریم ببینیم که مراحل تعویضش به چه صورت. اگر میخوای ببینی مراحل باز کردن دستگاه و اینکه این بورد رو چجوری بیاریم بیرون، حتی برای سرویس، تعویض خمیر حرارتی یا هر چیز دیگه، ویدیوش ثبت شده، لینکش رو واسط میذارم. این بالا اینفو باکس میاد سمت راست، تو اینجا کلیک کنی و مراحل باز کردن و تعویض خمیر حرارتی سری S رو ببینی. پس بیایم ببینیم که اول چه شکلیه. خب این بورد ما، این پورت، ببین اول چون که خب اینجاها آسیب نبینه، اینو اول اینجا بر میدارم، چسبیه این است، میچسبونمش اون طرف فعلا که دوباره برش گردونم. اولین کار اینه که اینجا رو ببندیم و اینجا رو میتونیم با چسب آلومینیومی ببندیم. همون فویل آلومینیومیه که چسبیه، یه طرفش میچسبه. اینو من بریم میذارم اینجا به این صورت تا اینجا، تهش رو میبرم. این از این قسمت. پشت دستگاه اینم چیز خاصی دارم. پشت دستگاهم میتونم مثلا اینجا رو ببندم از پشت بورد و اینکه اینجا رو میتونم ترجیحاً ببندم که در رو تمیزتر بشه. خب این چسب این ورشم میکنم، هرجن این طرف سمت USB شم میکنم که میخوام حرارت بدم آسیب نبین. چون من یه ذره رفلکت دارم، بذارم این رو کم کنم به خاطر این آلومینیومیه که اینجا گذاشتم. اینجا میام قلب میزنم، پایه هم راحت از روی بورد بلند بشن بدون درد و خونریزی. یه ذره قلب برمیدارم از اینجا، میگیری روی این پایه ها. خب اینو دیدی؟ این از حرکت اول. دستگاه رو اینجوری برمیگردونی، فلاکس میریزم اینجا، این از برای اینکه من این پورت رو در بیارم، من این شکلی در میارم. شما باید اونجوری که از کارت مطمئن هستی، آسیب نزنی به چیزی، اونجوری که فکر میکنی درسته در بیاری. بعضی ها مثلا میان اول اینا رو خالی میکنن، بعدن میارن بیرون پورتو. بعضیا اول پورتو میارن بیرون بعد اینجا رو خالی میکنن. دیگه هر جوری که خودت میدونی راحت تری. قانون خاصی نداره، این که چیز بایدی نداره.
اینجوری پورت میاد بیرون. دلیل اینکه این ورم قلب زدم دلیلش این بود که این الان میبینید آب شده، لازم نبودی از اون طرف بردو گرم کنیم، همین از پشت که پایه ها گرم بشن قلب اون سمت هم خودش آب میشه و پورت خیلی تمیز بدونی که این پایه ها خراب بشن میبینی میاد بیرون. حالا دوباره فلکس میریزیم تا بورد گرم هست. من یه دور اینو تمیز کنم. Evet. بعد این یکی پایه
بعد این یکی پایه ها رو اینجوری که صفر کردی بعد برد و بر میگردونی. حالا از این سمت سفت میکنی، پایه ها رو قلب میزنی. و با هیتر گرم میکنی و قلعه رو سفت میکنی که این قلعه کامل آب شه، بره پایین، پایه ها رو نگه داره. از این ورم حرارت محکم بودن این پایه ها خیلی مهمه. تنها نگهدارنده این پورت این پایه ها هستن. اگه درست قلع نزنید، چند بار که کابلو بذارین توی دستگاه در بیارین، پورتتون کنده میشه. روی پورتتون رو ببندین این شکلی. اینجوری. یعنی اینو من اینجاشو میبندم که چیزی گرد و خاک چیزی نره اون تو. این شکلی.
این هم از این. میریم که ببندیم دستگاه رو، اینجاش هم تمیز کنم، یه تست کنم دستگاه رو و ببندیم و تحویل مشتری بدیم. این میشه پروسه تعویض این پورت HDMI. خب این هم از این ویدیو. سابسکرایب کن حتما کانال رو، زنگوله‌اش هم بزن چون که ویدیوهای لایو هست. بعضی وقتا میتونیم هم توی لایو دستگاه رو با هم دیگه تعمیر کنیم. لایک کن ویدیو رو، نظرتو واسم توی کامنت ها بنویس، سوالی هر چیزی هست میتونی واسم توی کامنت ها بنویسی، میخونم کامنت ها رو تا اونجایی که بتونم جواب میدم. و تا ویدیوهای بعد.